یه شلنگ کوچولو داشتیم پایدله میدیم دستش تو روشه بریم ها بانه تا هی بو ماه اوکش چقدر پای گفتم نصف با همه پاییده با همه نصفش چته نفیسم ببین سلام مبارک خبر؟ مبارک خوبی دایی؟ تا ماینه پنیش نکن؟ حالیس کلا ماینه پنیه چی داره؟ اتاقش بزرگ به جایی که باید مثلا 4 متر بود 5 متر حالا باز چشم باید یه متر چاسینه بریم یه اتاق هم بریم به موشی اتاق بریم سری توشه خیلی که همین زنگریسه هم گم خوبی دایی؟ سلام بکنی مبارک جانتشانی کنم آقای چی نگیره؟ سلام کاکوه سلامتی خسوت شرمنده کنیم خدا دست در نکنه ممنون ماما دست بشه بابی من اضافه باش که بیکا آگه نه؟ ماما بیو این اضافه ماشه السی و شیشه مثل جوشه اینه باید بکنی بردیم برای هیچی این اتاق هم ایدو باید تا ایرو بورش بینی خواهد تا ایرو باید بورش یا بره معلومه نه دیگه با خدا ماما به امام حسین هم منی خیلی بویی میده. یو ها. الان چند تا
کیک هم بده. بله. هر قسمت که چه بونه تا بزرگ بود. یه شوی دانشی میشه. نه بازگو بزرگ نیست. برو ماما نمیتونم بغل کنم. برو فقط قیافه بیاد. منش بیشتر در مال شو شدم کشم بودی چی نیستم شدم آشپزخونه شستم بولیلم دانه بولی شویه نه صبح یا فسایش یه ساعتش ماکن ماکنمه ساعت نه یعنی کسه ستایش میره هیچ پرده زنسیم جونو ماما یه تیکه به همون پشتش خواهم بردن که دوباره برن تو اصفهان سبزی ساحل باوریم بغل کوی اقچال نفی چی؟ برده است کوچیکه؟ نه میبینم نه نیست سرکم برده است شاید جونم امو موسا خوبی آقای دی؟ کجانی؟ الو آقای دی پورینی؟ کجانی آقای دی؟ کجانی؟ فهمانو خواستم بیاین ایره کارتون داشتم خواستم بیاین ایره کارتون داشتم الو خواستم بیاین ایره کارت داشتم بله تو کور یه دونه یه نفره با بیا بو نه ده جانی آخه من جو هم پنج یا خدا نیتری بیام بیام بالا بستا بیام باشی هم دومه بستا نشتا نکشه سابه ما کام برداره باز خورم الو جونا پیامش نومسی هم تازه رفتی؟ باشه عزیزم قربونه خدا کیه؟ کوری زیرسی بیا داخل مومی بیا داخل قربونه چنه؟ نه خواستم نفسته یاده برم همه زام شنو اومد بیا داخل بیا چه خبر؟ سلام شد آرونه ما ازنی از که فقط دوباره این دو روزه فقط هیر نجم کنیم من عروسی بگیره دارم نه مراسمی که داشتی دوستی خوبیه همه جا مجبور رو بگیم نشوریم آقای
آقای یکم بگه ما وقت کاشی تبدیل میتونی رو مادن آرام تری رو تر دفت های فرش مامانی جانم آقا نرسی نه همه چی بزن که بیا کلا این پردیدم در آورد این چون مثل ترشم یابو یا بیام خوبه که؟ نه بابی؟ دست وقتی بریم. خب بتا بیا نه. به ترشم تو برو خون بیا بجا یه چای بریسی یا میدی؟ برو ببرم عزیزم بهش بدن تا بکنی برید بالا برید همون من نماری بخورم این لیوان کنی؟ دست بدن لنا باشه بیا همون رو غذا بخوری نه من رو غذا غذا بخوری وای نیفتی دخترم اینا بشی بود. نه دفعه پسمه ما پسمه کنم ستایش اما بیا شیر تو بخوا بعد برم شیر بخور مامان نه آقای دی اومیام زنگ از دام بگم بیه فهمیم که اونا منش بذار چی؟ تو بگم دورامتون نامنش سلامون چی؟ دورامت زینه زینه چی بودی یعنی اینطور که ما تحقیق کردیم و یه سری مدارک دستان برسیم شما اشتباه کردی نه دورامت زینه نامه نوشتن و خواستم شکایتش کنم چون دستخطشه با دستخطی که فرستاید که نامه فرستا چک کردم خوشیه چی باید باید شده و خوشی خوشی الانم یه زن میزنیم تا بیامونه دیتینو و یک شده بکنم باید نیست خودتون ایدونید شما همه‌تون اشکنای دوستای خوب خانوادن که ما یه داره هستیم در صورتی که مثلا دور آمون خود کاره کرده مثلا تا ببینید چی کاره کرده مثلا چه دلیلی داره گیرم دو هر که دعا میکنه ها معلوم بهشون بیرون باشونه من چی کردن من نرفتم آمد ولی بچه نبیدید فهمیم خب دو روزی اونده تا همون با وکیلم صحبت کنم وکیلم برامه باید که اخوام گم خدشه بکنم شکایتش کنم و عوض میبر نیتش بدید اما الان خواهد نیتش بدید شاید میره آموز بخواست ها آقایدی دارم میگم مرده که معتبر دارم ولی اگه اثباتش شدی میخوام شکایت کنم مثلا یه خانسه کارش شد بگیر شد حالا بریم دیگه مریض نمیدونم آجه
نه امو الو خوبی؟ قربونه کلی یه زنگ بده و زینت تا بیامونه بود تا اون بیام کارش دارم ها نگاه کن. نه بیارم اشکال نداره بگو باشه Mama versen falan var. بیادم کفشان بیا دست من Dersen mamana peki? Mama برو عقب بشین. اما ماما پشت می‌خوایم بریم خونه آجی اما شهر بازی و بعدم میایم بریم. خانمه زنگ زدم بگو خب خانمه گفته بعداً بیاین چون الان تو شهر بازی نیستم 1 ساعت دیگه بیاین. منم گفتم باشه. آروم برو ماما آروم ماما آروم اجازه بده من برسم. بیا باش بسید سلام سلام دایی خوبی؟ سلام خوبی؟ سلام خوبی؟ ستا به مامانه؟ اما زنگ دسته با اما صحبتی کنه باش بگو بیا باشه داشتی خوبی عزیز؟ سلام خوبی؟ سلام. ببخشید خوبی از نام سلامتی؟ قربونت بفرمایید. بپوشید. قربونه خبر خوبی سلامتی میگویم شما من شما همیشگی ای با گوشی عزیزم نه با اختیار دارم. چه خبر خوبی خوشین سلامتی قربون سلامتی هیچ سلامتی در خدمتیم ارائه میگذاریم دوره چی کنه؟ خوبه امیره چیتونی کنه خشم قربون سلامتی دورامتون نامه؟ نه سیزی من کارش دور ها آقای دی من بهتون نگو زنگش بزنیم بیا زن که زنگ بزن اون کارش دارم خواستم جو چی کارش داشت باش بگو بیا میره بگو بیا کمک میگم سپاس برایش بگیری بیا کنیم اون مامانم دور کمک های ظرف بشو باش کیش کنم هسته دورامون والا خیلی پیگیره مراسم عقد بیام که به هم خواهد خیلی ناراحت بیام فکر کردم از طرف خانواده میره سابقم بیم بعد خیلی تغییر که ایور پرسجو که اومدین نبید بعد و صبح یه ناشناس اومد بهم اطلاع داد که دوراموتون اون نامه نده که این نامه ننوشته دورامون ما فکر نکنم اصلا همچنین چیزی نیست بعد ما اومیم رایم دستخطشه با دستخط یه دست نوشته داشت سیم بردیم کارشناس خط دستخط یکی درو میاد
اشتباهی و الان میخوام بفهمم که دلیلش ستایش بینه لناتشه مثلا من دلیلش حالا خوشی میایه ما فکر نکنم بینه لناتش اینه مدرک دارم اینه مال قبا چی شده؟ این نامه نسل کنی داشتم نامه اشتباه و اصلا یه جوری ولی اما اصلا نمیشه اصلا این نامه ایدی اصلا این نامه درسته اصلا این نامه والا مثل یه خانمی گرام به چی جران کارشناس بودم چون نکنم نه اصلا آبروی ما نمیه بایی بریسی بلان استری ما بیاره خوش اومه بی اصلا تا حالا نیام چه کارت کنی حالا خوش میای ما با خود صحبتی که مسکن توی چه نکن اصلا چسی اشتباه بود کارشناس خط اشتباه میکنه مثلا تعجبی کنم چی همچنین کاری چنین مثلا منظوری چنین مثلا کاری که به ما داشتی کاری که استرما هستی چای ما داشت چون میخوام واقعا خواستم شکایت کنم بعد گم اول واسم با شما صحبت کنم مثلا بیرم من منظورش چی به چه اتفاق واسه بعد برم این کار کنم چون واقعا اون روز هم آبرو خم هم آبرو شما ما خمام شکار چیکن تا چی خیلی گذشت کنیم ما خمو اصلا خورد و نه مو بوش بفهمه دویش بفهمه هم اصلا ایمان خمون اصلا بخوام هدایانیش هر دستش ناراحت و اصلا خواهم میدونم من دلیلش چی بی خواهم برم بونجش حتی کنم بیام با آقای دیام گم احیانا ها بریم رو خود بیارش خواهم بیارش بریم مش مگم بازم سلام چه سلام اینو بردی بسید تمام اینه که آبرومونه بر عقد زیاد هم خوشه اصلا اینش اینا اومه رسید چه ببر سلام ببر سلام اینه که سلام اینو بردی بسید ترش کنی اینو بردی ترش کنی یا آبرومونه با عقد قایه از سلام بیرون شخص میاد چه بکنی ما اصلا تیپ شخصیتی مونی خوره که اصلا در چی خیلی چه تیپ شخصیت داشته بود خاله برشت چه تیگوی چه سی خود بشی تو برم اصلا نرو یه خواب چه بشی بشی تو هم رسیده مردم کاری دارم سنت نبایی نبیو وردی رو یه نوردی ترش کنی ولش که بد که اصلا نه سروز درست حسابی داره نه خانواده درست حسابی داره که چیزی که میره وریسی های عقدی نه به یه چیز نمانه جلو مردم اصلا آبرومونه رو برداشته ولی ترش ولش والا اینطور که معلومه ما باید به شما شاکی بودیم نه شما با ما شاکی بودیم چی شاکی بود؟ چی کردیم؟ چی شاکی بود؟ هوگاله کنی که کاری که کی پنهان بود چه؟ اتفاقا خیلی خوبم داری بازی کنی اون موقع که داخل مزربی خیلی قشنگ ریلکس اومه این کار که او کار کردی در صورتی که نامه‌ای که به دست من رسید مقصر تو بودی چه مسخره بوزیه دی و عقد تو و حمزه ببین ما الان کنم صدا بلند کنم هوگاله بکنم بخوام حالت بنام بخوام بزنم همه این کارا رو بلدم چه ربطی داره؟ همه این کارا رو بلدم چه ربطی داره؟ ولی خدا عقل دارم شعورم دارم که دارم باهات صحبت کنم و میخوام حقیقت رو بفهمم میخوام ببینم از چی کاره کردی تو یعنی واقعا آقا ما هیچ آقا ما بدرک خانواده خود هستید مهم نبی چه ربطی داره اصلا تهگوی چه نگوی خانواده خود هستید مهم نبی که عقد با همزه چه ربطی داره خانواده ما اصلا خانواده ما تو خالد بی آدم با حرف درستی حرف زنی من اصلا هیچ حرفی باید زینه نارم برسیم که میشه سلام اصلا هیچ حرفی باش نارم خب اصلا تیپ شخصیتی تو اینطوریه که اخه به جلو به جمعی در صورتی که ما همه حرف بزنیم و بگیم اصلا این نامه نیست چه شما فرستین سیما نامه چه نامه؟ نامه‌ای که به منظر به دستمون رسید شما خانواده میرن فرستا چه وقتی به ما داری که خیلی به ما دخالتش بدی کی خانواده میره نوشته من نامه نوشته بی خود همونه هگولی که بگوی میرم زنده آفرین ما این هوگاله کردم خب ولی او دست خط و او خط مال شما بی و تو بزرگترین اشتباهه به زندگی تکیه که با خط خود اون نامه فرستایی تو اصلا سند داری مدرک داری هم سند دارم هم مدرک دارم هیچ نه سندی داری مدرک راحت ایتارامتون شکایت کنم برای هر گاهی دل که خواب خیلی بخواه برای اینا سکنی؟ یه از سامان می نیسته سه بخونه فقط سامان می نیسته یه من دست خطو می نیسته سواد
سواد داری؟ سواد دارم و که اصلا ما دست خط نیست یه کارشناسی خطه ما اصلا دست خط میتونه خانه آورده میره که بخوای پارش کنی که اصلا یه مدرکه الکی نیویره هی شدید بازی نداره بری برو سرا معلومه که داره نه شدید راستی بازی که داره. کار نکنی؟ تا اصلا توی خیلی من الان باوری کنی یا ایزینه قریبا نه باوری کنی نه باید کارشناس خطی که یک گروهی کنی این کارش که برداریه یعنی واقعا خود میفهمی قیافش هم میبینی هست زینب دروات سنستره میکنی دروی چی دارم؟ آقا ایدی ما نه حرفی دارم نه هیچی خودتون یه دوران کن المو اومه میره که بشینم کن گم آبرو و شخصیت شما نره گم خانواده بزرگی هستین آب و شخصیتونه الان که بینم شما دارین می برخورده کنین نه تنها شکایت کنم خب بلکه پیگیری شی کنم اعاده حسیت هم میکنم اعاده حسیت اگر پرونده قضایی نشده حتما باید جریمه بدین برو سرا بری یا خودتون یا یکی خودتون هیچ سرت پرتی یه نامه و قامتون خود که بدونین امام مقصر نبیم آجی خیره خب او کرمی که من زنده کنی زینب بشی بشی تو اصلا در حقی که به تو کن سرا ایری یا جای من یا جای به نظر من شما برین و سرا خیلی بهتر از اینه که بخوای هوگاله کنیش داری هوگاله کنی که ببین یه چیز منطقی بگو ما دارم مدرک نشون دادم گو همچه اتفاقی هست ایدان کار من نیست این چیزی که گوی اصلا به من باید وقتی مدرک آورده مثلا بچه میخوره اصلا ناره ما کافیه پدر یا مادرتون بینم بگم یه چه بچه‌ای بی که تربیت کردی خیلی هم خوبه تربیت چه بهتره که تربیت کنی مثلا ربطی نداره دیدم مثلا ربطی نداره ما اصلا کار ندارم خودتونم بدونید اصلا مو واقعا فکر کردم از طرف خانواده مبین فکرم از طرف خانواده مبین و خیلی شرمنده بیام حتی مرسام ما مونتون نشستم گم اگر مثلا و ما دلخورین بیان حلش کنیم و تمام آبو بیا بره ولی که الان بیام بیرو بشینم که تو بخوای بره تحقیق کنی در مورد گذشته ما و بفهمی ها همچین مشکل مو دارم و بیایی یه دستخط بنویسی و اون روز و تنها مشکل تو یه بی که با دستخط خود اون نامه نوشتی تا اصلا چینی که من بخوام برم سید نامه بنویسم نامه نه آفرین مثلا به در چی خوری؟ آفرین که خودم مثلا اینقدر بالا ما یه چی نیستم برای طرف معاملت کنه حتما خورده برده باهو داری درسته؟ شما ببین ما قبل از اینکه بخوام با آقای آشنا بگم تنها حرفم یه بگم یه بچه‌ای دارم و تو موقعیت‌های بسیار بالایی داری خب یه نمشکویم و راحت ترس شما ببینه نقشم بگویی بدبخت خلاصه زی با یه بچه اومه خطا انگل کردی تو فکر کنی دنیا هرتیه همچین علیکیه خودم حرفی با شما نارم آقای و جایی که به ما توهین و بود جای نشستن ما نیست و الان ما نارم شما چطور اینطور ریلکس نشسته در صورتی که زمانی که ما عقلمون و هم خط شما گوشیمون جواب نداریم و ما مجبور رو بیام دم پشت شما و الان که شما این فهمین حقیقت شده نشستین ایران هیگی زنب بشین در صورتی که اصلا اینجوری نیست آقای دی اصلا اینجوری نیست بشی نه بدش بیگم ما راحتی تمام رو زد کنم زینب بشی سنه بزن بهش حرف حقی زنه بشی اون برش بگی به ببین ما اصلا نه دوست دارم دعوا کنیم دارم با آرومی با صحبت کنم به خوش مقاله کنم ما اصلا کار داشتم ما نه سلام بلند کنیم خودش گام دیگه خواب بزن من فکر کنم بزن همیشه درسته ای با خواب بزنه ولم بخوام طرف نشکنم حالا با حرف درستی بود یا برای با حرف بزنیم همه چی درست بود همین عقایدی هم خوشیم بشه اصلا زینب یه جوری با هم حرف بزنیم عربی یعنی ما حرف نمی‌کنم ما فقط خواستم به شما ثابت کنم و از این رنگ سرا حتما شکایت کنم ببین که اگر مشکل خود زینب اگر یه کلمه ده حفظه‌ای جان مد ببین اگر تو بس کن خود مشکل داری با ما رفتی ناره ببین زندگی شخصی تو با ما رفتی ناره تو فقط در یه صورت موقع تو رب دارم ایتره میدونه بگی ای آقا نفر تمام
به زندگی خودم بکشم سرم تمام میبره چون نه او احساس خیلی بزرگی بین ما و آقا ایدی اینو بی که ما بخوام واسه متجر کنم یا بخوام خودم کوچیک کنم که بخواه این اتفاق رسید اصلا اینطوری نیستن یکی تو بخوای با ما توهین بکنی هم خیلی به نظر ما شخصیت آدم یار پایین بشینیم با هم تو حرف بزنیم درستی با اصلا همه این تقصیر تونه چه تقصیر من؟ یعنی این همه سال نفهمستیم به خاطر تدایی بلام خود کشی کردم چطور نفهمستیم بتونه دوست دارم رای دنبالیا من علاقه کسی این همه تقصیر تونه این همه به کورتی هم بالا من هیچ کاری نمیشه تو نکنم همه کاستی چردم چی باید گردم؟ چی باید گردم؟ ایدی جون خود بکنه این برای بکن حالو سکنم جون خود بکنه نگیر عزیزم تیه بچه داره تیه بچه داره جون خود بدهش بکن بخوایم بخاطر یه خود کشی نه دیگه خواهم جون خود بدهش بکنی نه زینب چند تا صاحب میکنم سلام کن زینب من با کارتی شدم یادم بره میبینه باشه یکم تمام من بخاطرش با تیغزه یادم بره میبینه همچه کوتاهی هم شکایت بگیرم من هرچی ایدی جون خود کدام نه اصلا نخونه بری کار ایما خون دوری حرف همگنه بهتر تا حالا برسیم به تلفن و یه حرف رو بزنیم اگر یه حرف بزنیم میخواه باید صحبت کنم ما فکر میگم میتوام دوست خواه باید صحبت کنم آجه خواهی سکن آروم یکم آروم تصمیم بیا آروم یکم سکن ما الان دویم ما قبول کنم الان تو دوستش داری و ما نیترم صد تو و بابام وقتی ای بینام که اینقدر دوستش داری آجم تو به زندگیشی برن مادم زندگیش نیستم خیالت راحت مادم زندگیش نیستم بیا ایمانو بخون یه خود و یه ایدی و مطمئن بخون بیا زندگیش نیستم تمام آبی و میره و نیاز نیست تو خود اینقدر ناراحت کنی تو خود اینقدر اذیت کنی تو راحت رسیدی و می با خود حرف بزنی و ما قبولی کردم مثلا ما خواستم چه کنم قبول نکنم اشکال ناره ازم ببین ما آقا ایدی از همین الان تمام یه قریبه سیمو با عنوان یک دوست تمام آبی و میره این با خود صحبت کن با هم حرف اگه علاقه بهتون ایجاد مبارک تو با ما میتونم بیام مثلا تنه زجرم بخاطر که خودم خوشبخت بودم چون او عشقی که بین موعده او قد نیست که ما بخوام همش نزدیک پا بنام و تمام آبی و میره او بخوا ازم ده نگیر ما پی ای شکایت هم ده نگیرم من فقط خواستم اینو من کی بیم خب اصلا پی هیچ چیش نگیرم ما ارم خود کارم نارم آقای ریسی خود یم ایدی ما هیچ وقت نخوام آه کسی پای سر زندگیم بود هیچ وقت نمی کار نکنم باید یه عشق بسیار محکمی بود ما هنوز اون عشق بینمون ایجاد نبوده به نظر من الان هم خودت ناراحت نکن همه چیز درسته